بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله واللعن الدائم على اعدائهم اعداء الله. امام بزرگوار، مرجع اعظم تقلید شیعیان، رهبر عظیم الشأن مسلمانان، ملجأ و پناه مستضعفان جهان، علیک منا سلام الله ابدا ما بقینا. بسم الله الرحمن الرحیم. من قبلا از آیه مشکینی گله کنم. ما اونقدری که گرفتار به نفس خودمون هستیم کافی است. دیگه مسائلی نفرمایید که انباشته بشود در نفوس ما و ما را به عقب برگرداند. شما دعا کنید که آدم بشیم، دعا کنید که حتی به همین ظواهر اسلام عمل بکنیم. ما که دستمون به اون بواطن نمیرسد، لااقل به این ظواهر عمل بکنیم. اینجا مرکز مقاومت است.